به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. با عرض سلام و ادب خدمت هنردوستان عزیز و همطور علاقمندان به فراگیری هنر خوشنویسی، هنری اصیل ایرانی و اسلامی. امیدواریم که عزیزان در جلسات گذشته موفق به دریافت عرایض بنده شده باشند و همینطور تمرینات لازمه و مکفی رو انجام داده باشند. همونطور که گفته بودیم در سایه تمرین و ممارست و پیوستگی در این کار خوشنویسی ممکن و میسر خواهد شد. این جلسه 4 حرف باقی مانده از حروف الفبای فارسی رو خدمت دوستان عرض می‌کنیم. حرف ه جیمی، حرف خا و حرف جیم و چه که یک جور نوشته میشه و حرف عین و غین که مثل همه و حرف یا که به دو شکل یای مدور و یای معکوس نوشته میشه. ابتدا عزیزان دقت بفرمایید، این حروف شاید مشکل ترین حروف بوده که در آخر سر عرض میکنیم. گذاشتیم در آخر سر. حرف ه جیمی ابتدا در راستای زاویه ثابت قلم گذاری، یعنی 30 و 60، 30 از بالا قلم حرکت میکنه، یک شور نازکی داره و بعد با دور به سمت راست و پایین به گونه‌ای که هر چقدر به سمت جلوتر میای ضخامتش بیشتر خواهد شد و بعد با یک دور خیلی ملایم در داخل میچرخه و به سمت پشت و عقب میره. به محضی که به مقابل راستای شروع که رسید باید دقت کنن عزیزان یک نقطه پایین اومده باشه. محل برخورد با خط افقی که مماس کنیم در بالا این نقطه خواهد بود و به سمت جلو و پایین میاد با اینکه ضخامتش هم اضافه میشه. از این قسمت به صورت نیم بیضی معکوس عمل میکنیم و این رو به لحاظ چرخش برعکس حرکات مدور دیگه که مثل نون و قاف بوده اینها رو معکوس نامیدن. به این صورت حرکت از راست به چپ خواهد شد. عزیزان دقت بفرمایید، اگه این رو کامل کنیم همون بیضی خواهد بود که در حرف نون و قاف و لام داشتیم. از نظر ارتفاع هم همون 3 نقطه در بالا و 3 نقطه در پایین که مجموع 5 نقطه خواهد بود رو خواهد داشت. دقت کنند در این قسمت هم چیزی نزدیک 2 نقطه، 1.5 تا 2 نقطه به سمت بالا میره. پس یک بار دیگه طراحی این حرف رو عرض میکنم. ابتدا خطی با زاویه ثابت قلم گذاری و بعد به سمت جلو و پایین با اینکه ضخامت مدام در حال اضافه شدنه و در قسمت جلو دور میزنه و به زیر قسمت اول میاد. در این صورت یک نقطه مسیر طی شده. با یک حرکت قلم بنویسیم این حالت خواهد شد. قسمت دوم قلم رو در ادامه این حرکت میگذاریم و برعکس حرکات نیم بیضی حروف دیگه از سمت راست به چپ می‌نویسیم. حرف جیم و چه و ه و خ عرض شد که مشترک هستند. حرف بعدی حرف عین هست. در ابتدا به صورت طراحی می‌نویسم. قسمت بالای حرف عین رو به این صورت می‌نویسیم. این همون راستای زاویه قلم گذاری هست. به این صورت به قسمت جلو میاد، حالت مدور میشه و برمیگرده به قسمت قبلی. این مقدار نازکه. بعضی فضای یک عرض قلم داخل فرض کنیم، از اینجا یک حرکت به این صورت با 2/3 قلم تا اینجا نوشته میشه و بعد
حرکت سوم از این ناحیه شروع میشه که مقابل زیر این قرار میگیره. یک بار دیگه اجرا میکنم با دقت ملاحظه بفرمایید. 2/3 قلم و بعد حرکت سوم که چیزی شبیه حرکت سر جیم هست. در اینجا ما یک نقطه فاصله داریم، این دقیقاً به زیر این رسیده. این هم با 2/3 قلمه که میاد جلو نازکتر میشه. فضای داخلی هم شبیه یک عرض قلم. از اینجا هم زاویه قلم گذاری حرکت معکوس نیم بیضی به سمت پشت و بالا که اگر این هم باز کامل کنیم نیم بیضی همون شبیه حرف جیم خواهد بود با ارتفاع 2 نقطه. همینطور که عرض شد مجموع داخل این حرف هم از هر طرف 3 نقطه و مجموع 5 نقطه خواهد شد. قسمت اول به این صورت طراحی، قسمت دوم با 2/3 قلم به سمت پایین به حالت دورانی. از اینجا هم دقت کن عزیزان، قسمت سوم رو باز حالت حرکت بر مدار بیضی و قسمت چهارم هم ادامه نیم بیضی به این صورت نوشته میشه. حرف بعدی که آخرین حرف از حروف الفبا ما هست حرف ی هست که به 2 شکل نیم بیضی و یای معکوس و کشیده نوشته میشه. ابتدا تفکیک میکنم در 3 قسمت. قسمت اول ابتدای حرف ی حرکتی به این صورته، قلم روی کاغذ که گذاشته شد خیلی کم به سمت بالا و بعد حرکت دورانی به سمت چپ و پایین به گونه‌ای که هرچی به سمت جلو میان نازکتر میشه تا به این نازکی میرسه. این قسمت اوله. قسمت دوم قلم در ادامه این قرار میگیره و یک نقطه‌ای که از 2 طرف حالت دورانی پیدا کرده به این صورت شده. یک گودی در اینجا و در اینجا یک برآمدگی هم در این 2 جا. پس این قسمت دوم ماست. چیزی شبیه یک نقطه بیشتر نشه، خیلی کم از نقطه اضافه کنیم. در قسمت سوم باز حرکت نیم بیضی از این قسمت شروع میشه. انتهای این حرکت بیشتر از حروف دیگه به سمت بالا میاد. داخل این 1 نقطه و نصف، از اینجا 1 نقطه، از اینجا هم 1.5. خب یک بار دیگه این حروف رو، این حرف رو می نویسم. قسمت اول، قسمت دوم، این هم قسمت سوم. اگه ما این رو از این طرف ادامه بدیم و از اینجا اینو برعکس نگاه کنیم، یک حرف یا رو ما برعکس روش اینجا خواهیم دید. یعنی دقیقاً قرینه هم. دقت کن عزیزان، اینجا بنزه 1 نقطه به داخل میره، فاصله اینجا 1.5 نقطه. از مقابل این اگر خط بکشیم یک عرض قلم هم به بالاتر میره و داخل در این هم 1 نقطه فضای ماندگارش. یک بار دیگه به لحاظ اهمیت این حرف بدون توضیح تکرار میکنم.
خب عزیزان، این چند بار تکرار کمک میکنه که دوستان خاطره و تصویر دقیق تری رو از شکل نوشتن این حروف داشته باشن. قسمت دیگه ای که عرض میکنیم یه کشیده یا یه معکوس هست که در ابتدا به این صورت نوشته میشه و بعد قلم در اینجا گذاشته میشه و به سمت پشت حرکت میکنه. همونطور که ملاحظه کردن عزیزان، این قسمت پایین ترین قسمته و اینجا به اندازه 1 نقطه از خط زمینه به بالا میره. فاصله اینجا شروع دسته‌ای تا اینجا هم 1 نقطه است. ما میتوانیم این حرف رو شبیه اشکال مختلف آبزیستان کنیم. مثلا میدونیم اینو شبیه یک ماهی فرض کنیم که از قسمت دهان ماهی به پایین و به سمت دم در حرکت، یا به شکل یک اردک مرغابی که در روی آب در حال حرکت و شنا کردنه. یک بار دیگه این حرف رو تحریر میکنم عزیزان ببینن. قسمت اول شبیه ری خنجریه و بعد ادامه پیدا میکنه با دور این حالت و بعد قسمت دوم قلم با دور در اینجا ادامه حرف رو انجام. با تمرین موفق خواهیم شد که مسیر رو صحیح حرکت کنیم و این 1 نقطه دقیقاً در اینجا و اینجا اجرا بشه. فاصله این قسمت 2 نقطه در ابتدا هست و نیم نقطه هم مربوط به این گردش دهانه. نیم نقطه هم در بالا محل برخورد با خط زمینه این قسمت است. طول این حرف هم به دل بخواه و تشخیص نویسنده 9 تا 11 نقطه. برای اینکه عزیزان بهتر متوجه بشن با قلم پهن‌تر و درشت‌تر این 2 حرف رو بازنویسی میکنم. به این صورت نقطه کاملا در وسط، از هر طرف 1 نقطه و بعد این قسمت رو وصل میکنم. حرف بعدی حرف عین. پشت با 2/3، قسمت بالا با 1/3 ضخامت و باز حرکت بعدی از اینجا معکوس حرکات دورانی نون و قاف و لام خواهد شد. دقت کنید عزیزان، باز این حرف هم مجموعاً مثل حرف قبلی 5 نقطه رو در داخل خودش قبول میکنه. حرف بعدی حرف یا با 3 حرکت. اینجا کاملا دور میگیره این 2 نقطه فرو رفتگی و بعد قسمت سوم
عرض قلم بالا میره. این قسمت 1 نقطه، اینجا 1.5 و در داخل چیزی شبیه 1 نقطه جا میشه. داخل این دسته ما هم 1 نقطه فضا داره. از این قسمت هم بگیریم باز 2 نقطه رو پر میکنه. از اینجا هم 1.5 الی 2 نقطه. محل برخورد با خط زمینم در این قسمت. آخرین قسمت یای معکوس که به صورت کشیده نوشته میشه. دقت کنید عزیزان، در این مورد نیاز به مرکب بیشتری هست که این مسیر رو با قلم درشت و پهن تا آخر یاری کنه. یک بار دیگه در زیر فاصله ها همونطور که عرض کردیم 1 نقطه و 2 نقطه و عزیزان خسته نباشند. امیدواریم که انتهای این درس که حروف مفرد رو به صورت کامل خدمت عزیزان عرض کردیم که مشکل ترین قسمت این چند درس گذشته بود رو با دقت تمرین کنند. گرت پایداری است در کارها، شود سهل پیش تو دشوارها. با تمرین، ممارست و پشتکار و همراه توفیقات الهی حتما موفق خواهید شد که خطی زیبا و خوش داشته باشید و به راحتی به زیبایی بنویسید. تا جلسه آینده همه شما به خدا می‌سپارم. خدا نگهدار.